تیتر اول امشب: دو آمریکای موازی یک هفته بعد از انتخابات. بایدن آماده تشکیل دولت، ترامپ همچنان امیدوار به حفظ قدرت. دادستان کل آمریکا تحقیقات فدرال روی ادعای تقلب را مجاز اعلام کرد. جشن و پایکوبی در باکو و اعتراض گسترده در ایروان بعد از امضای قرارداد صلح ارمنستان و آذربایجان. آیا این پایان درگیری‌های قره‌باغ است؟ و جنجال بر سر تأسیس کارخانه قندسازی در حریم چغازنبیل، یکی از مهمترین میراث ایران در یونسکو. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. در حالی که تیم بایدن و هریس یک گروه برای پیگیری انتقال قدرت تشکیل دادند، ویلیام بار دادستان کل ایالات متحده در اقدامی نادر مجوز تحقیقات قضایی درباره ادعای تقلب در انتخابات را صادر کرده. تحقیقاتی از این دست معمولاً در سطح ایالتی صورت می‌گیرند. دونالد ترامپ میگه انتخابات هنوز تموم نشده و ساعتی پیش هم توییت کرده که پیروز خواهد شد، ولی تیم بایدن و هریس دارن خودشون رو برای تشکیل دولت آماده می‌کنن. در طول برنامه تیمی از خبرنگاران و کارشناسان ما رو همراهی میکنن. اول از همه بریم به پایتخت آمریکا، واشنگتن دی سی، و همکارم آرش علایی از روبروی کاخ سفید با تازه ترین ها. آرش. بله، این در واقع فرمانی که آقای ویلیام بار به عنوان دادستان کل آمریکا صادر کرده به کل کارمندان دادستانی بهشون میگه که اگر شواهد و مدارکی دارند دال بر تقلب یا تخلفات انتخاباتی گسترده در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، میتونن وارد عمل شن و دخالت بکنن. و بعد هم توضیح داده که این شواهد و مدارک باید بیش از این باشه که فقط به گفته های افراد بخوان در واقع تکیه بکنن یا اینکه بخوان راجع به مسائلی که ازش مطمئن نیستن بخوان تازه تحقیقات رو شروع کنن. فقط در صورتی که باید باشه که مدارک و شواهد کافی داشته باشن برای اینکه این کار رو بخوان انجام بدن. من باید یه مقدار در واقع تاریخچه بدم در مورد این قضیه. آقای ویلیام بار الان نزدیک 10 روز هست، درست، یعنی 3 روز قبل از انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، که گروه‌های دست راستی افراطی دارن اینجا توی ویرجینیا دم خونش تظاهرات میکنن. ابتدا داشتن تظاهرات میکردن قبل از انتخابات و از آقای بار میخواستن که نتایج تحقیقات راجع به ایمیل های خانم هیلاری کلینتون رو که الان 4 سال هست که دارن راجعش تحقیق میکنن و قبل از انتخابات منتشر کنن. آقای بار زیر بار نرفت در واقع، و الان گروه‌های دست راستی به شدت دارن به ایشون فشار میارن برای اینکه وارد این مسئله ادعاهای تخلفات و تقلبات انتخاباتی بشه. به نظر میاد این دستوری که آقای ویلیام بار فرستاده برای کارمندان دادستانی آمریکا در اون جهت باشه که تا حدودی بخواد این فشارهایی که از طرف گروه‌های دست راستی داره به ایشون میاد رو تا حدودی خنثی کنه، بگه خیلی خوب باشه، اگر شما شواهدی دارید، مدارکی دارید، ما بررسی می‌کنیم، این شواهد و مدارک رو بیارید، و به نوعی سعی کنه که در این مسئله بالانس رو رعایت کنه. با این حال از وقتی که آقای بار این دستور رو صادر کرده، رئیس بخش مبارزه با جرایم سازمان یافته در انتخابات آمریکا در دادستانی امریکا، آقای پیلگر، استعفا داده در اعتراض به همین مسئله، در اعتراض به همین نامه‌ای که آقای ویلیام بار نوشته و مسائلی که در این نامه عنوان کرده. در این چند هفته باقی مانده برای حداقل این دوره آقای ترامپ، رئیس جمهور به نظر خیلی فعال میاد، چه در توییتر چه در تغییر اعضای کابینش. ببین، قبلا هم پلیتیکو یه مقاله نوشته بود راجع به اینکه تیم ترامپ، تیم کارزار انتخاباتی ترامپ، در نظر داره حالا حداقل جدای از اینکه آیا بایدن به کاخ سفید راه پیدا خواهد کرد و این آرای کالج الکترال تایید خواهد شد یا نه، برای رئیس جمهوری آمریکا برنامه‌ای رو ترتیب بدن که ایشون خیلی رئیس جمهوری یا پرزیدنشال به نظر بیاد. و یکی از اون برنامه‌ها هم اخراج مارک اسپر وزیر دفاع بود. یکی دیگه از اون افرادی که پلیتیکو اشاره کرده که ممکنه تا چند وقت دیگه اخراج بشه، آقای کریس ری، رئیس FBI هست که هنوز اخراج نشده، ولی ما چشممون به این خبر خواهد بود و آخرین جزئیات در این مورد رو در اختیار شما قرار خواهیم داد. ممنونم. آرش علایی در واشنگتن دی سی با ما.
بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی که در این روزهای انتخابات اینجا در لندن پیش ما بود، الان بازگشته به کالیفرنیا و از اورنج کانتی با ماست. آقای کیان، در این قوقای انتخاباتی که آقای ترامپ همچنان معتقد هست برنده هست، به نظر میاد ایران هم از تمرکزش خارج نشده و تهدید کردن که تحریم‌های بیشتری طی چند هفته پیش رو وضع خواهند کرد. بله، همین چند دقیقه پیش دیدم که یک سری تحریم‌های جدید اعمال شده و به نظر من اینها ادامه خواهد داشت. چطور می‌بینید تحریم‌ها رو؟ آیا تغییری ایجاد می‌کنه در ماهیت تحریم‌های قبلی یا ادامه همون است؟ مشکل‌تر می‌کنه، راه برگشت رو مشکل‌تر می‌کنه، برای اینکه تعداد تحریم‌ها، شرکت‌هایی که تحریم شدن امروز، اون فشار تحریم‌ها روی شرکت‌های مخابراتی نزدیک به سپاه بوده و 4 نفر که اینها جزو تحریمات جدید هستن. رئیس جمهور به شدت فعال شده در توییتر در این به خصوص چند روز گذشته و همچنان معتقد هست که تقلب شده در انتخابات و امروز حتی با زرس قاطع توییت کرده که با حروف درشت که ما برنده خواهیم شد. فکر می‌کنید چقدر بدنه اصلی جمهوری خواهان پشت او هستند؟ من فکر میکنم که بدنه اصلی جمهوری خواهان که میدونید که عده‌ای مخالف آقای ترامپ داره در بدنه اصلی جمهوری خواهان، ولی من فکر میکنم که شعبه‌های ایالتی حزب بسیار فعال هستند و تمام سعیشون رو دارن میکنن که مطمئن بشن که ابر تردید روی سر هیچ یک از کاندیداها، یعنی مهم نیست که در آخر کار چه کسی انتخاب بشود، مهم این است که ابر شک و تردید روی سر آنها نباشد و همه جور اقدام قانونی انجام شده. همونطور که شمارش آرا مهم بود، مهم هست که نحوه شمارش آرا و ترتیب رأیگیری هم مشخص بشود، سوالی در ذهن مردم باقی نماند. تعداد جبهه‌هایی که دعوای حقوقی رو درش آقای ترامپ و کارزار آقای ترامپ و در بعضی موارد افراد حقیقی و حقوقی و جمهوری خواه دارن دنبال میکنن، تعداد این جبهه‌ها به نظر زیاد میاد. یعنی مثلا فقط یه دونه پنسیلوانیا نیست، در آریزونا، در نوادا، در جورجیا، در کارولینای شمالی. چقدر این ریسک موفق نشدن رو برای آقای ترامپ میتونه بالا ببره؟ خب این مشکله، برای که ببینید وقتی برمیگردیم نگاه میکنیم به سال 2000 میلادی و اعتراضاتی که بین آقای الگور و آقای بوش وجود داشت، اون اعتراضات در یک ایالت و در یک منطقه خاص بود و اینکه امروز ما می‌بینیم که تقریبا 1.5 دوجین لایه‌های حقوقی و شکوای تنظیم شده و تسلیم شده، خب امکان دارد که از تمرکز این عملیات حقوقی کم بکند، ولی از اون طرف میشه فهمید که اگر اشکالی در جای بوده، مسئله نیستش که ما 3 تا لایحه داشته باشیم یا 5 تا یا 6 تا، مثلا اینکه بایستی اگر تخلفاتی صورت گرفته یا اتهامات تخلفاتی زده میشه، خب باستی بررسی بشه دیگه. آقای ویلیام بار، دادستان کل ایالات متحده، این اجازه رو به دادستان‌های فدرال داده که بررسی بکنن اگر تخلف جدی صورت گرفته. نگفته که تخلف جدی صورت گرفته. وقتی دادخواست‌های مختلف رو نگاه می‌کنیم در پنسیلوانیا، در جورجیا، به نظرت کدومشون دندونگیرتر هست، کدومشون جدی‌تر هست؟ ببینید، من فکر می‌کنم که در سیاست میشه پیش بینی کرد، ولی در قضاوت نباید این کار کرد. این کار درستی نیست که ما بیایم و حدس بزنیم که قاضی چه تصمیمی خواهد گرفت و اینکه آیا مورد تخلف. نه، با فرض اینکه قاضی بپذیره، میخوام بدونم کدوم دادخواست هست که میتونه به نظر شما سرنوشت رو عوض کنه. اگه پنسیلوانیا حل نشه دیگه مهم نیست، یعنی به نظر من پنسیلوانیا مهمترینش هستش، بایستی مسائل در ایالت پنسیلوانیا حل بشه. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا، ممنونم از شما. مردی برای صلح. امروز صبح صاحب عریقات، یکی از مهمترین مقامات فلسطینی در مذاکرات صلح با اسرائیل، در بیمارستانی در بیت المقدس اورشلیم به دلیل ابتلا به بیماری کووید 19 درگذشت. اردیبهشت 1334 در روستایی در نزدیک همین شهر یعنی بیت المقدس به دنیا آمد. 12 سالش بود که ارتش اسرائیلی منطقه رو اشغال کرد. اون هم شروع کرد به شعار نوشتن روی در و دیوار که به خاطر همین هم زندانی شد. بعد از یک مدت که خانواده‌اش آواره بودن، وقتی 17 سالش بود به ایالات متحده مهاجرت کرد و تونست به کالج و دانشگاه بره و بعد دکتراش رو در رشته مطالعات صلح و مناقشه اینجا در بریتانیا از دانشگاه برادفورد گرفت و از همون جوانی هم عضو سازمان آزادی بخش فلسطین شد. در سال 1370 فلسطینی‌ها اونو به عنوان معاون گروه خودشون در مذاکرات مادرید برای صلح اعراب با اسرائیل انتخاب کردند که این مذاکرات مقدمه‌ای شد برای اولین مذاکره مستقیم بین فلسطینی‌ها و اسرائیل و
توافق اسلو که دو طرف همدیگر رو به رسمیت شناختند و عریقات در اون نقشی کلیدی بازی کرد. در سال 1379 هم او به همراه یاسر عرفات در مذاکرات مربوط به پیمان صلح در کمپ دیوید بود که با کوشش بیل کلینتون برگزار شد، ولی اسرائیل در نهایت راه حل‌های پیشنهادی فلسطینی‌ها از جمله موضوع قلمرو و بازگشت آوارگان رو نپذیرفت. امروز وضعیت خیلی بحرانیه. این دولت اسرائیل همچنان داره به شهرک‌سازی و اشغال اراضی ادامه میده. اینجوری هم فلسطینی‌ها و هم اسرائیلی‌ها را وادار به بازگشت به مقابله با همدیگه میکنه. بعد از مذاکرات بی‌نتیجه در سالهای اخیر از جمله در دوران اوباما، او در سالهای پیش رو تلاش کرد که طرح دو دولت در یک کشور رو به پیش ببره، هرچند که با روی کار اومدن ترامپ باعث شد که خیلی از فلسطینی‌ها از همراهی دولت اسرائیل برای پایبندی به توافقات قبلی هم ناامید بشن. صاحب عریقات امروز در 65 سالگی درگذشت. بابک اسحاقی خبرنگار ما از تل‌آویو اسرائیل با ماست. بابک، چطور در اسرائیل واکنش نشون دادن به مرگ او؟ صاحب عریقات یکی از محبوبین رسانه‌های اسرائیلی بود که از انگلیسی بسیار خوبی برخوردار بود و دائما در رسانه‌های اسرائیل بود و با رسانه‌ها صحبت می‌کرد. عریقات از سیاستمداران قدیمی و کارکشته‌ای بود که نه تنها چپگرایان و اعراب اسرائیل برای او بسیار احترام قائل بودند، بلکه بسیاری از راستگرایان او را دشمنی قابل احترام می‌خواندند. امروز احمد تیبی لیست مشترک که اعراب به او ادای احترام کرد و تسلیت گفت. از طرف حزب کارگر رئیس این حزب امیر پرز با ابراز تأسف از درگذشت عریقات اظهار داشت که وی به عنوان مردی که به روند کار اعتقاد داشت و سالها مذاکرات با اسرائیل را همراه میکرد و صلح را بر خشونت ترجیح میداد از او یاد خواهد شد. او به خانواده وی و به مردم فلسطین تبریک گفت. بیمارستان حدثا، بیمارستان اسرائیلی که عریقات در اون به خاطر کرونا درگذشت، هم گفت که ما همه تلاش خودمون را کردیم که جان او را نجات بدیم، ولی وقتی که او به بیمارستان ما رسید در شرایط بسیار بدی قرار داشت و نتونستیم که جون او را نجات بدیم. بیمارستان حدثا همین غم و اندوه را به خانواده عزیزان و دوستان و مردم فلسطین تسلیت گفت. باید این را هم عنوان کنم فرداد که پس از مرگ عرفات، ابو مازن بسیاری از وفاداران نزدیک عرفات را از حلقه دور خودش فاصله داد و دوری کرد اونها، اما تنها عریقات بود که در سالهای گذشته جایگاه خودش را نه تنها حفظ کرد، بلکه در کنار ابو مازن محمود عباس این جایگاه را تقویت کرد و به یکی از نزدیکترین و تأثیرگذارترین افراد به رئیس فعلی حکومت خودگردان فلسطینی تبدیل شد. حکومت خودگردان فلسطینی 3 روز عزای عمومی اعلام کرد که در طی اون پرچم‌ها را تا نیمه پایین خواهند آورد و محمود عباس در احترام به عریقات امروز گفتش که او عمر خود را برای مبارزه برای فلسطین گذاشت و امروز ملت فلسطین در غم او شریک هستند. بابک اسحاقی در تل‌آویو اسرائیل، ممنونم از تو. و اما علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان به ما پیوسته. آقای سعدزاده، میراث او رو چطور می‌بینید؟ میراث شکست خورد متاسفانه و با اندوه فکر می‌کنم که به خاک سپرده شد. با مرگ صاحب عریقات بخشی از تاریخ فلسطین به خاک سپرده میشه، چون صاحب عریقات در حقیقت چهره اصلی فلسطینی‌ها برای جهان بود. امروز وزیر امور خارجه آلمان یه اطلاعیه صادر کرد و ابراز تأسف کرد از مرگ آقای عریقات، چون عریقات ضمن این که علایق مردم فلسطین رو به سختی دنبال میکرد، در این حال مذاکره کننده کار ورزیده کاری بود. 40 سال بود که چهرش برای تمام جهان چهره فلسطین بود و امروز حنان اشراوی که از قدیمی ترین عضو اعضای هیئت مرکزی سازمان آزادی بخش گفت با مرگ عریقات در حقیقت یک نسل از فلسطینی ها به خاک سپرده میشه، برای اینکه آرزوی چندانی دیگر نیست که اون برنامه‌هایی رو که آقای عریقات داشت به واقعیت بپیونده. ولی خیلی هستن، حالا بخش شاید افراطی تر فلسطینی ها که میگن افرادی که مثل آقای عریقات در واقع نگاه پراگماتیک داشتن، به زبان غربی ها باشون حرف میزدن، دستاوردی در نهایت برای فلسطینی ها نتونستن فراهم بکنن. اینکه چرا این دستاورد به وجود نیامد، این حرف درسته.
این تنها اسرائیل مسئولش نیست، اسرائیل مسئولشه. آقای نتانیاهو با این به اصطلاح خانه‌هایی که میسازه در سرزمین‌های فلسطینی مسئول اصلی هست. ولی در این حال خود فلسطینی ها هم نتونستن وحدتشون رو حفظ کنن، چون بلافاصله خیلی کوتاه بعد از اینکه آقای عریقاد موفق شد اون پیمان اسلو رو ببنده، شما دیدید که یک باره تمام فلسطینی ها تقسیم شدن، جریانی به نام حماس به وجود آمد و با ترورهای روزانه‌ای که حماس کرد عملاً امکان روند صلح رو از بین برد. یعنی هم بخش اسلامگرا و رادیکال فلسطینی ها مسئول هست و هم نتانیاهو مسئول هست و باعث شد که عملاً کسانی که نه در درون فلسطینی ها و نه در درون اسرائیلی ها خواهان واقعاً صلح دو ملت روی یک سرزمین نبودن، اینها شکست بخورن و ما الان به جایی رسیدیم که یک مناطق پاره پاری از فلسطینی ها وجود داره و عملاً وحدت سرزمینی برای تشکیل یک دولت فلسطینی از بین رفته. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ما. یک بار دیگر ارمنستان و آذربایجان با میانجیگری روسیه توافقنامه‌ای رو امضا کردند و اعلام آتش‌بس کردند تا 6 هفته درگیری‌های نظامی در منطقه قره‌باغ رو که تعداد زیادی کشته و آواره به جا گذاشته تموم کنند. البته این توافق در ارمنستان مورد استقبال قرار نگرفته و بعضی از مردم اون رو به نوعی تسلیم در برابر آذربایجان می‌دونند، تا جایی که در ایروان پایتخت مردم به خیابون‌ها ریختند و حتی معترضان بخشایی از ساختمان نخست وزیری و پارلمان رو تصرف کردند. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن با ماست. آقای ندیمی، اگر واکنش‌های مردم رو هم کنار بگذاریم، آنچه که روی کاغذ به نظر میاد دو طرف توافق کردن بیش از یک آتش‌بس در واقع شکست ارمنستان هست، اینطور نیست؟ بله، به نوعی میشه گفتش که شکست ارمنستان بوده، ولی به گفته آقای پاشینیان شکستی که خود ارمنستان حاضر به اعتراف به اون نیستش. با از دست دادن شوشا دیگه میشه گفت نگه داشتن بقیه ناگورنو قره‌باغ و همینطور استپاناکرت دیگه کار خیلی دشواری بود و به گفته خود آقای هاراتونیان بالاترین مقام آرتساخ یا قره‌باغ دیگه نمیشد این ریسک رو پذیرفت و به خاطر خستگی جنگ 43 روزه، مشکلات کووید 19، بیماری‌های واگیردار و همینطور مشکلات لوجستیکی و همینطور پشتیبانی ترکیه و هواپیمای بدون سرنشین ترکیه، در مجموع این تصمیم دردناک رو گرفتن که به این جنگ به این شکل خاتمه بدن تا بتونن بقیه قره‌باغ رو حفظ بکنن. طبق این توافق جدید نیروهای ارمنستان باید از مناطق اشغالی آذربایجان، از 3 منطقه باقی مانده اشغالی آذربایجان خارج بشن و نیروهای حافظ صلح روسیه هم منطقه لاچین و گذرگاه استراتژیک لاچین رو تحت کنترل برخواهند. و این کریدوری هم بین منطقه نخجوان که از سرزمین اصلی آذربایجان در واقع بدور هست به سرزمین اصلی قرار هست برقرار بشه. با این اوصاف چیز دیگری هستش که آذربایجان می‌خواسته و بهش دست نیافته؟ در این شرایط خیر، آذربایجان هم در اصل خواستار این بود که ارمنستان هرچه سریعتر مناطق اشغالی از خود خاک آذربایجان رو تخلیه بکنه و برای وضعیت قره‌باغ، وضعیت سیاسی قره‌باغ وارد مذاکره بشه. این تقریبا تمام چیزهایی بوده که آذربایجان می‌خواسته و همینطور هم آذربایجان میتونه تحت این توافق مناطق اشغالی خودش رو، مناطقی که آزاد شده خودش رو در داخل قره‌باغ از جمله شوشا رو میتونه حفظ کنه. فرزین ندیمی در واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. شاید این خبر براتون عجیب باشه، اما در حریم یکی از مهمترین شهرهای باستانی ایران دارن کارخونه قند میسازن. اینجا چغالزنبیل در 30 کیلومتری جنوب شرقی شوش در خوزستان و در کنار رود دزه. چغالزنبیل یا همون اسم اصلیش دورانتاش، یک شهر باستانیه که 32 قرن پیش در دوران ایلامی ها بنا شده. حالا چرا اینجا اینقدر اهمیت داره؟ چون یکی از سالمترین زیگورات یا نیایشگاه‌هایی که در کل دنیا باقی مونده.
6500 آجر نوشته داره که تاریخ مدون در اون دورانه و سیستم آبرسانی و دفع آبهای فصلی این شهر از شاهکارهای مهندسی باستان به حساب میاد. تصاویر اختصاصی ایران اینترنشنال از این اثر باستانی کم نظیر در جهان رو ببینیم. این بنا به همراه بنای تخت جمشید و میدان نقش جهان اصفهان در سال 1358 و به تلاش شهریار عدل که یکی از برجسته‌ترین باستانشناسان ایران بوده، از نخستین آثار ملی ایران بود که به ثبت یونسکو رسید. سال 1382 هیئت وزیران تصویب کرد که پیش از انجام هر عملیات عمرانی در حریم درجه 1 و 2 محوطه‌های باستانی باید از میراث فرهنگی استعلام گرفته بشه. زمین‌های این حریم از اراضی ملی محسوب میشن. در نتیجه هر وزارتخونه یا نهاد حکومتی میتونه بعد از گرفتن مجوز از میراث فرهنگی یه بولدوزر برداره و بیاره اونجا و کل مسیر رو صاف کنه و به نام خودش ثبت بکنه. مثل سال 94 که میراث فرهنگی میگه یک شرکت 300 هکتار از این زمین‌ها رو می‌خواسته صاف کنه و جنگلکاری صنعتی کنه که البته جلوش رو گرفتن. اما پارسال میراث فرهنگی متوجه شد که سند 120 هکتار از 600 هکتار زمین‌های حریم‌های درجه 1 و 2 چغازنبیل برای ساخت شرکت قند پانیگستر ثبت شده. شکایت میراث فرهنگی هم به جای نرسید و بولدوزرها به چغازنبیل برگشتن. حتی میگن یه دیوار بتونی اومدن کشیدن یه قسمتی از این منطقه رو برای که کارخانه قند گویا قرار ساخته بشه. بر توسعه کارخانه قند ما هم داریم رصد میکنیم چه لزومی داره که حتما وارد سایت جهانی بشیم، وارد یه حریم بشیم که مورد جهانی پشتشه. اما برسیم به خبری مرتبط با کرونا. بعد از اینکه دیروز شرکت فایزر اعلام کرد که واکسنی تولید کرده که تا حدود 90% از انتقال ویروس کرونا جلوگیری میکنه، آزمایش واکسن کرونا ساخت چین در برزیل به دلیل عوارض جانبی شدید متوقف شده. اینجا در بریتانیا هم از مؤثر بودن واکسن کرونا استقبال شده و تا 1 ماه دیگه برای اجرای احتمالی برنامه تزریق واکسن کرونا به پزشکان اعلام آماده باش شده. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا کانادا، با ما. آقای ناظمی، دیدم مقاله‌ای هم در مورد این واکسن نوشتید. یه توضیح بیشتری به ما بدید که چقدر باید امیدوار بود و چه خاصیت‌هایی داره این واکسن؟ خبر اولیه خبر فوق‌العاده درخشانیه، به خصوص اگر این نتایجی که تا الان اعلام شده بر مبنای آنالیز مقدماتی ادامه پیدا کنه، زمانی که تعداد بیشتری از افرادی که در فاز سوم بودن نتایجش بیادش. بر مبنای اون چیزی که می‌دونیم در ابتدا انتظار داشتیم واکسن شرکت فایزر حدود 60 تا 70% ایمنی تولید کنه. بر مبنای داده‌های اولین ایمنی حدود 90% هستش. هنوز نمی‌دونیم چه مدتی ایمنی باقی میمونه. نکته‌ای که باید در نظر داشته باشیم اینه که اگر همه چیز خوب پیش بره و این واکسن در نهایت تاییدیه رو بگیره، این واکسن 2 مرحله‌ای هست. یعنی شما باید دوز اول رو بزنید، 3 هفته بعد دوز دوم رو بزنید، 1 هفته بعد از دوز دوم هست که این ایمنی شکل میگیره و حالا هنوز دقیقاً نمیدونیم چقدر میدونیم. نکته دیگه‌ای که نمیدونیم این هستش که آیا این واکسن میتونه در جلوگیری کنه از انتقال ویروس از کسانی که در واقع بدون نشانگان بیماری هستن، نشانگان رو ندارن اما ناقل ویروس هستن. اگر همه اوضاع خوب پیش بره انتظار میره که تا آخر امسال چیزی حدود در واقع 50 میلیون دوز آماده بشه. بخش اول ایالات متحده و شرکت‌هایی که پیش خرید کردن، کشورهایی که پیش خرید کردن مورد هدف هستن و بعد از اون امیدواریم که تا سال آینده در واقع توزیع گسترده تر بشه. نکته مهم اینه که فرایند در واقع انتقال و توزیع این واکسن بسیار سخت است. این واکسن بر مبنای تکنولوژی موسوم به mRNA مشخص شده. یک RNA پیام رسان ساخته میشه، در بدن شما پروتئین هایی رو تولید میکنه که شبیه به پروتئین هایی هستن که ویروس تولید میکنه. بدن آماده میشه که باهاش مقابله کنه. این تکنولوژی اولین بار در تاریخ واکسن سازی هست که داره اتفاق میفته. شرکت مدرنا هم از همین تکنولوژی استفاده میکنه، اما این اولین باری است که به نتیجه رسیده. برای انتقالش لازمه که در دمای فوق العاده پایینی باشه، چیزی حدود -85 تا -90 درجه و این توزیعش رو با مشکل مواجه میکنه و در شرایط کلی امیدوار هستیم که این اولین گام از واکسن هایی باشه که در واقع در مجموعه از واکسن ها که تولید میشه و پیش میادش. نکته خیلی خیلی مهم اینه که
حتی اگر این واکسن تایید نهایی بشه، توزیع عمومی بشه، این به معنی پایان احتیاط‌هایی نیست که ما انجام میدیم. این کمک میکنه در کنار فاصله گذاری اجتماعی، در کنار زدن ماسک، در کنار ادامه شستن مداوم دست با صابون که این روند در واقع قطع بشه و این زنجیره انتقال بریده بشه. ممنونم از شما. پوریا ناظمی، خبرنگار علمی از اتاوا. قبل از پایان برنامه خبری فوری داریم. دولت ایالات متحده آمریکا بر اساس توافقی با امارات پذیرفته که توافقی حدود 23 میلیارد دلاری با دولت امارات انجام بده که بر اساس اون تعدادی از تجهیزات نظامی حساس از جمله هواپیماهای F-35 که میدونید یکی از مباحثات جدی بود در زمان توافق امارات با اسرائیل رو به امارات متحده عربی بفروشن. خبری فوری هست. آقای پومپئو وزیر خارجه آمریکا تایید کرده که قراردادی 23 میلیارد دلاری با امارات خواهد بست که در این بسته توافق هواپیمای F-35 هم به امارات فروخته خواهد شد. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو بعد از چند ساعت با زیرنویس فارسی میتونید در یوتیوب دنبال کنید. تا فردا، بدرود.